باعث تردی تمام لایه‌های باقلوا میشه. سلام، امروز قراره با هم دیگه یه باقلوا ترکی خیلی خوشمزه، ترد، آسون و ارزون رو درست بکنیم. با نصف هزینه‌ای که شما پرداخت میکنین برای خرید باقلوای بازاری خیلی راحت و آسون میتونین این باقلوا رو توی خونه درست بکنین. حتی اگر تجربه پخت شیرینی و باقلوا رو هم نداشته باشین. با هم دیگه توی این برنامه گام به گام و مرحله به مرحله این باقلوای خوشمزه رو درست میکنیم. این ویدیو خیلی پرنکته است، پس حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشین. مواد اولیه این باقلوا خمیر باقلواست. صرفاً از خمیر باقلوا استفاده کنین، از هیچ خمیر دیگه استفاده نکنین. سعی کنین از مارک خوبم استفاده کنین و اگرم که خمیر باقلواتون رو داخل فریزر گذاشتین، از شب قبل بذارینش داخل یخچال، یخش کاملا باز بشه و قابل استفاده بشه. برای شهد این باقلوا 1.5 لیوان آب، 1.5 لیوان شکر، 1-2 قاشق زعفران دم کرده غلیظ، نوک قاشق چایخوری جوهر لیمو یا نصف قاشق چایخوری آب لیمو و همینطور 2-3 تا دونه هل درسته احتیاج داریم. برای مواد میانی به 100 گرم مغزیجات احتیاج داریم از هر نوعی که دوست دارین، پسته، فندق، بادوم، گردو که رایج ترینش گردو و پسته هست. من از 50 گرم گردو استفاده کردم، 50 گرم هم پسته. شما میتونید فقط از یه مغز استفاده کنین یا مثل من ترکیبی. اگه بخوام به تعداد بهتون بگم 7 تا دونه گردوی بزرگ هست، میشه 50 گرم گردو و 100 تا دونه پسته ریزه که اونم میشه 50 گرم پسته. 2 تا قاشق غذاخوری معادل 30 گرم پودر قند، نصف قاشق چایخوری هم پودر هل احتیاج داریم. برای تزیینم از پودر پسته یا مغز پسته هم میتونین استفاده کنین. همینطور 100 گرم کره گیاهی یا کره حیوانی فرقی نمیکنه. من خودم از کره گیاهی استفاده کردم. خب عطر کره حیوانی بیشتره. میتونید به جاش از روغن حیوانی هم استفاده کنید که آموزشش رو توی کانال دارم و همینطور یه دونه دستمال مرطوب. خب بریم شهد این باقلوا رو با هم درست بکنیم. برای شروع داخل یه ظرف آب رو اضافه میکنیم، همینطور شکر و میذاریمش روی حرارت ملایم تا شکر داخل این آب ذوب بشه. اول از همه حرارت رو زیادش کردم که آب خیلی سریع به جوش بیاد. وقتی که به جوش اومد حرارت رو ملایم میکنم. وقتی که شکر کامل حل شد، اون مقدار جوهر لیمو یا آب لیموی رسپی رو اضافه میکنیم. همینطور 2-3 تا دونه هل نشکسته و زعفران، حدود 1-2 قاشق کافیه. خب حالا یه 10 دقیقه دیگه میذارم روی حرارت ملایم تا برای خودش بجوشه و بعدم حرارت رو خاموشش میکنم. نیاز نیست که این شهد خیلی سنگین بشه، همین 10 دقیقه براش کافیه. بعد میذارم توی دمای محیط کامل خنک بشه و در آخرم این 2-3 تا دونه هلی که اضافه کردیم و باید خارجش کنیم. خب من کره رو میذارم رو حرارت ملایم تا برای خودش آروم آروم ذوب بشه. وقتی که این کره کامل ذوب شد، یه مقدار کف روی سطحش ایجاد میشه. اینو دوغ کره است و این دوغ رو باید کامل خارج کنین وگرنه باقلواتون توی فر میسوزه. به خاطر این دوغا رو از داخل کره خارج میکنیم و به جاش 2 تا قاشق غذاخوری روغن اضافه میکنیم. خب تو این فاصله که داره شهد باقلوا خنک میشه، این مغزا رو باید خوردش کنیم. ببینید مغز باقلوا باید نسبتاً پودر باشه، نه باید کامل پودر باشه. یه مقداری درشتی باید داشته باشه که زیر دندون بیاد و جذاب باشه. همینقدر کافیه. این هم به همین صورت میزنیم. خب اینم همینقدر کافیه. برای 100 گرم مغزیجات نصف قاشق چایخوری پودر هل احتیاج داشتیم. چون من مغزیجاتمو به 2 قسمت تقسیم کردم، پسته و گردو، پس 1/4 رو این طرف اضافه میکنم، 1/4 هم این طرف.
حالا برای 100 گرم مغزیجات 2 تا قاشق غذاخوری پودر قند احتیاج داشتیم. من نصفیشو این طرف اضافه میکنم، نصفیشم این طرف. حالا با هم خوب ترکیبش میکنم. حالا میذاریمش کنار تا برای وسط باقلوا ازش استفاده کنیم. از همین الانم دیگه من فرمو روشن میکنم روی دمای 180 درجه تا فضای داخلش کاملا گرم بشه. اگر فرتون فر برقی هست روی دمای 170 درجه تنظیم کنید. راستی تا اینجای کار اگر از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً لایکش بکنید که این ویدیو رو یوتیوب به افراد بیشتری نشون بده. همینطور اگه به پخت انواع کیک و شیرینی، انواع دسر، انواع غذا به روش و اصول علاقه‌مندین حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید. خب حالا خمیر باقلوا رو از داخل بسته‌بندیش خارج می‌کنیم. من قبلا این خمیر باقلوا رو نصفش رو استفاده کردم. اگه یادتون باشه سری قبل آموزش باقلوای شیرعسلی رو گذاشتم، لینکش هم این بالای ویدیو براتون میذارم که اگه دوست داشتین اون ویدیو رو هم ببینید. یه باقلوای فوق العاده خوشمزه و ترده. خب من اینو موقعی که استفاده کردم بقیه‌شو گذاشتم داخل همون کاغذ، داخل بسته‌بندی، درشو کامل چسب زدم و داخل 2 تا پلاستیک هم گذاشتم که رطوبتش رو از دست نده. و الان ببینید چقدر خمیر باقلوامون تازه مونده و به هیچ عنوان خشک نشده. اگه شما یه بسته خمیر باقلوا دارین با قیچی همش رو از وسط نصف کنید. این دستمال مرطوب که همون ابتدای ویدیو بهتون گفتم برای همینجاست. خمیر باقلوا خیلی نازکه، در مجاورت هوا خیلی سریع خشک میشه، پس لازمه که یه دستمال مرطوب رو روش قرار بدید تا حین کار خمیرتون خشک نشه و بعداً باقلواتون شکننده نباشه. این نکته رو حتما مد نظر داشته باشید. ظرفی که من انتخاب کردم برای پخت باقلوا یه دیس پیرکس بزرگ هست. حالا کف همین دیس رو با مخلوط کره و روغن کاملا چرب میکنم. حالا یه لایه از خمیر باقلوا رو خیلی آروم میچینم داخل ظرفم. روشم میپوشونم و روی خمیرم کره مالی میکنم با کمک قلمون یا با قاشق. خیلی آروم روشو کامل کره میزنم. توی ریختن کرم دست و دل باز باشین. این کره در نهایت باعث تردی تمام لایه‌های باقلوا میشه. دوباره یه لایه دیگه رو همون خمیر باقلوا میذارم. کامل فیکسش میکنم و مجدد روش کره میزنم. تا 7 لایه خمیر باقلوا میذارم و هر لایه رو خوب با کره چرب میکنم. وقتی که 7 لایه رو چیدم بقیه اضافات خمیرم به کمک یه چاقوی تیز میبرم. خب وقتی که اطرافشو کامل بریدم نصفیشو از مواد گردویی میریزم و نصف دیگر رو مواد پسته‌ای. بعد با کمک یه قاشق کامل پخشش میکنم. اطرافش هم سعی کنین در حد 5 میل خالی بذارید. یه مقداری هم روش کره میزنم. این کره باعث میشه به عنوان یه چسب عمل بکنه و لایه‌های بعدی که روش میذارم کاملا بهش بچسبه. لایه بعدی باقلوا رو مجدد روی مغزا میذارم. مجددا 7 لایه باید روی این مغزا بذارید و هر بار هر لایه رو کره مالی کنید. و لایه آخرم روش میذاریم و لایه آخرم مجدد بقیه کره رو روش میزنیم. همه کره رو دیگه روی لایه آخر میزنیم و با قلمو خوب پخشش میکنیم. مجدد با همون چاقوی تیز اطرافش رو چاقو میزنیم و اضافاتش رو برمیداریم.
حالا اون طرح مورد نظری که میخواین رو با یه چاقوی تیز روی خمیر باقلوا بزنید. من به شکل مربعی برش میدم. شما میتونید به هر شکلی که دوست دارید برش بدید. سعی کنید که برشاتون عمقی باشه که بعد از پخت لایه‌های باقلوا به هم نچسبیده باشن. حالا این ظرف باقلوا رو میذارم داخل فری که گرم کردم با دمای 180 درجه طبقه وسط. حدود 35 تا 45 دقیقه طول میکشه تا کاملا بپزه. معمولا توی این مدت روش طلایی میشه، ولی اگر روش طلایی نشد در حد 3-4 دقیقه شعله بالای فرتون رو روشن بکنید تا روش هم طلایی بشه. فقط حواستون باشه که نسوزه. خب من این باقلوا رو از داخل فر خارج کردم. یه 5 دقیقه‌ای هم صبر کردم که از حرارت بیفته و حالا شهد باقلوا که کاملا خنک شده رو روی باقلوای گرم میریزم. حالا اجازه میدم ظرفم توی دمای محیط بمونه، حرارتش رو از دست بده و بعد حداقل 4-5 ساعت باید این ظرف باقلوا رو بذاریم داخل یخچال تا تمام شهد جذب باقلوا بشه. فقط تا زمانی که روش مرطوبه با پودر پسته تزیینش کنین، چون بعد از این که روش یه مقداری خشک شد دیگه این تزیینات بهش نمیچسبه. با رعایت کردن تمام این نکات یه باقلوای ترد و طلایی و خوشمزه دارید. همینطور بهتون پیشنهاد میدم که آموزش این باقلوای شیرعسلی خوشمزه رو هم حتما ببینید. همینطور آموزش این شیرینی خوشمزه عیدو و میتونید با ضربه زدن روی تصویر سمت راستم مستقیما کانالمون رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی آینده، خدا نگهدار.